رفته بودم یه جایی یه تری در مقابله با زلزله بدم. خب برای زلزله تهران من نگرانم. بعد رفتم یه طرح مقابله با زلزله بدم، گفتم آقا بیاید یه کاری بکنید. گفتم چینی ها از این سیستم ها شبیه این استفاده کرده، ما میتونیم این کار بکنیم. چیکار کنیم آقا؟ ما یه مش جک و جونوری که زلزله میتونن زودتر متوجه بشن و تو ایستگاه های هواشناسی، یعنی هیچ هزینه هم نداره، جاش هم دارید، اینا باشن، هر موقع اینو به سر و صدا افتادن اون مسئول ایستگاه که همیشه نفر اونجا هست یه دکمه رو فشار بده، درسته؟ بعد هر ایستگاه هواشناسی یه دونه از اینا داشته باشه. اگه پول دارید یه سری ایستگاه اصلا بزنید، خروس باید نگهداری، اسب نگهداری، یه گل ابریشم باید نگهداری، یه نوع گلی که قبل از زلزله خودشو جمع می‌کنه. یه طرح خوبی بود، بی هزینه این دکمهشو بزنه. اگر یه مرکزی هم تو تهران باشه، اگه تو کل کشور هم میتونی این کارو انجام بدی. هر موقع دیدیم از یه منطقه زیاد داره از این سیگنالا میاد، یعنی یه خبری اونجا هست. بعد یه سیستمی بس می‌کنیم به تلفن‌های خونه، تلفن خونه زنگ بخوره، آقا خونه برید بیرون، ممکنه زلزله بیاد. ها من همچی طرحی دادم، اون کسی هم که نشسته بود ریش داشت دو برابر من اونور بود، تسبیح هم دستش بود، از قضا انگشتر عقیقم شاید داشت، اینجوری که تو ذهنم من بعد برام یه ورده چک کنم دستش میکنه یا نه. بعد نشسته بود و خیلی خوشش اومد، اینجوری باریکلا احسن، خیلی عالی، این خوبه، خیلی طرح خوبیه و اینا. بعد گفتم من یه طرح دیگه هم دارم. گفت چی؟ گفتم آقا رسول الله فرموده که امر معروف و نهی از منکر اگه توی جامعه بمیره زلزله زیاد میشه، ما تو تهران باید امر معروف نهی از منکر جدی بکنیم. اینو زد زیر خنده، یعنی پیامبر گفته بابا چه ربطی داره. میگه زنا مرگ فاجعه میاره، توی جامعه زنا زیاد بشه خب مرگ فاجعه ای زیاد میشه، تصادف، آ بالا پایین افتادن، سکته. طرف میگه شنیدی آ تو دیروز سالم بود، نه که زناکارو همش اونجوری، نه تو کل جامعه اصلا زیاد میشه. جوان ناکام تو قبرستون ها زیاد میشه. میگه میخوای جلوی اینو بگیری؟ آره موتورات هم درست کن، قوانین هم بذار، اما یه فکرم به حال میل جنسی جوانات بکن، بلش کن، بیا کلمو نکن تو برف در مورد حرف نزن. داستان سر اینه. برعکس عاقل‌ترین آدم ها، سود انگارترین آدم ها همون کسایی بودن که اون 80 نفری بودن که به نوع چیکار کردن؟ ایمان آمان به خود جونشون رو به دست آوردن، بهشتی هم شدن، هم دنیا براشون موند هم آخرت. اما ببین میگم خدا برید دعا کنید این آیه های قرآن راست نباشه، تو برید بخونید ببینید میگه جهنم چیکارتون میکنه، برید ببینید که غیبت میکنه میگه چیکارش میکنه، ببینید دعا کنید نباشه دیگه. آره ما یکی از خدا رو قبول داره، آخرت هم قبول داره، یه غیبتی هم میکنه. خب بحث سر اینه، بعضی اصلا کلا قبول ندارن. آقای امام صادق چه دلیلی آورد برام کافری که دیگه قانع نشد؟ گفت بابا دفع خطر احتمالی شرط عقله. یعنی یه آدم خلوچلی هم بلند شه بگه آقا آبو نخور، من توی توف کردم، من نمیخورم، من شاید توف کرده باشم، خدا دیوانه، حالا مثلا عرق نخورم چی میشه؟ ها گفتن گناه داره، حالا علمیش هم اثبات شده اینقدر ضرر برای سلولای خاکستری مغز داره، اینقدر برای دستگاه گوارشت آسیب میرسونه فلان، اونش میگه من نمیخورم به خاطر اینکه به دستگاه نمیدونم گوارش ماسیب میرسه، نمیخورم چون گفته نخور.